عزیزان سلام، امیدوارم که حال همگیتون خوب باشه. به مارکت آوتلوک این هفته خیلی خوش اومدید. مثل همیشه اول اخبار رو بررسی بکنیم. این هفته خبرهای خیلی مهمی داریم، علل خصوص روز سه‌شنبه. روز دوشنبه که خب خبر خاصی نداریم، روز جمعه هم همینطور. اما روز سه‌شنبه و چهارشنبه خبرهای خیلی مهمی داریم و علل خصوص سه‌شنبه که CPI هست. این CPI میتونه تعیین کننده باشه برای حرکت قیمت. و دو تا خبر هم داریم از رئیس بانک مرکزی که یکیش سه‌شنبه است و یکیش هم چهارشنبه که هر دوتاشون ساعت 10 صبح به وقت نیویورکی، ساعت همه به وقت نیویورک است. پس 8:30 خبر CPI منتشر میشه. این خبر رو خیلی حواستون باشه بهش. قبلش اصلا ترید باز نداشته باشید، چون میتونه نوسانات شدیدی رو در حقیقت روی بازارها ایجاد بکنه. دو تا خبر مهم دیگه ای هم که داریم، یکیش سخنرانی رئیس بانک مرکزی انگلستانه و ریت های کانادا. یه کنفرانس خبری هم بانک کانادا داره. اینا میتونن روی این پیرا تاثیر بذارن. پس اگر پیرای GBP ترید میکنید، مثل GBP AUD یا GBP JPY یا هر کدوم از اینا، حتی GBP USD، اینا میتونه روی خبر تاثیرگذار باشه. حالا این یکی توی سشن لندن افتاده، توی سشن نیویورک هم خبر CPI افتاده. ولی این CPI میتونه روی همه اینا تاثیرگذار باشه. به چه منظور؟ این که اینا زیاد باعث بشه حرکت خاصی انجام ندن، چون که این دیتا داره منتشر میشه. روز پنجشنبه هم GDP انگلیس رو داریم، حواستون بهش باشه. اگر دارید پیرای GDP توی سشن لندن ترید میکنید، این خبر میتونه تاثیرگذار باشه. خب بریم سراغ پرایس اکشن. چارت شاخص دلار رو داریم، تایم فریم روزانه هست. همونطور که توی هفته پیش صحبت کردیم، قیمت هنوز داخل این محدوده این بالانس هست و انتظار ما فعلا ادامه حرکت صعودی به سمت این بای سایدی که اینجا هست، این سقفی که اینجا ساخته شده. و توی تایم فریم روزانه خب هفته پیش می‌خواستیم که بیاد این کف رو بزنه، یک کف هفتگی ساخته شه اینجا و بعد اکسپند کنیم و بریم به سمت بالاتر. اما فعلا این اتفاق نیفتاده. هفته پیش تقریبا رنج بود، حرکت خاصی انجام نداده و این هفته میتونیم انتظار داشته باشیم که بیاد این کف رو بزنه و بعد حرکت صعودیش رو انجام بده. تا زمانی که بالا این محدوده هفتگی هستیم که مشخص کردم، ایده ما هنوز صعودی هست. بعد از اینکه اگر این محدوده نتونه قیمت رو ساپورت بکنه، بعدش حالا بازار رو بررسی می‌کنیم، ببینیم وضعیت به چه شکلیه که ببینیم آیا این ایده صعودی رو باید تغییر بدیم یا نه. در مورد یورو همین، فقط برعکسش نزولی هستیم روش. میتونه یه حرکت صعودی رو شروع بکنه، این سقف‌ها اینجا رو بگیره، برگردیم به این لول این بالانس هفتگی که اینجا براتون مشخصش کردم و از اونجا ریجکت بشیم و بیایم این کف‌ها رو هدف قرار بدیم. که با توجه به اخبار زیادی که این هفته داریم، از سه‌شنبه تا تقریبا آخر هفته، میتونیم انتظار داشته باشیم که مارکت یه تکونایی بخوره و از این رنج بیاد بیرون. در مورد طلا خب انتظار داشتیم که بیاد به سمت این محدوده‌ای که اینجا مشخص کردم که دوشنبه قیمت با یک گپی باز شد و از همینجا ریجکت شد رفت به سمت پایین. فعلا تا زمانی که بالا این محدوده کادر خاکستری هستیم و کندل روزانه زیرش نبسته، یعنی یه همچین چیزی که کامل زیرش ببنده، ایده های ما صعودی هست. میتونیم این سقف رو برای هفته آینده تایید قرار بدیم. اما دوست دارم که با توجه به اینکه اینجا یه پول بکی زدیم، این هفته یه اکسپنشن و یه حرکت صعودی داشته باشیم به سمت بالا. یعنی از همینجا دیگه بازی نکنه، اکسپند کنیم بریم به سمت بالا، اول این سقف و بعدش حالا میتونه یه پول بکی بزنه و ادامه روند صعودیش رو بره، اگر بازار هنوز هم صعودی تا این سقف. و اما چارت بیت کوین هم خب هفته پیش که یعنی انتظار داشتیم که بریم به سمت بالا، بازار با گپ باز شد، یه پول بکی زدیم و یه حرکت صعودی شروع شده. من هنوز انتظار حرکت صعودی از این چارت دارم و میخوام که این هفته یه حرکت قوی، یه کندل قوی بالای این محدوده کادر خاکستری بسته شه و بعدش یه پول بک اگر بده و بعدش هم ادامه روند صعودیش تا این سقف و این محدوده خاکستری که مشخص کردم. چارت آخر هم شاخص سهام امریکاست. قیمت هنوز داخل این رنجه و داره همینجوری برای خودش
یعنی انگار گیر کرده و کف و سقف میزنه. فعلا تارگت فعلی که من دارم این سقف هست و وقتی قیمت برسه به اینجا من میخوام که خیلی قوی قیمت بالاش ببنده، یه پولبک ریز و یه سرعتی من اینجا ببینم که بریم به سمت این سقف. چون اگر این کار رو نکنه میتونه دوباره بیاد این سقف رو بگیره و دوباره برگرده به همین رنج و همینجا برای خودش بازی کنه و توی همین رنج بمونه. پس این یک سناریوی هستش که فعلا برای من جذابه. برای ایده نزولی هم به همیشه، یعنی اگه ما این کفی که اینجا هست رو داریم، قیمت باید بیاد و من اینجا سرعت ببینم و قیمت زیرش بسته شه و با سرعت بریم این کف ها رو بزنیم. اما فعلا این سناریو خیلی دور از ذهنه. مثلا دید نزولی به این چارت فعلا ندارم. تارگت من این سقف هست و میخوام که بیاد بالا این ببنده، سرعت ببینیم و این سقف رو بزنیم. وقتی که رسیدیم به این سقف ها دیگه اول تایم هایی هست و بالاترین سقفی هست که زده توی تاریخش و اونجا باید تصمیم بگیریم، باید بازار رو ببینیم که به چه شکلی یه رنج اینجا شکل بگیره و ساختا برای ما تعیین میکنه که آیا میخوایم دوباره ادامه دار باشیم حرکت صعودی یا نه قیمت برگرده و یه حرکت نزولی رو شروع بکنه. امیدوارم که هفته پرسودی داشته باشید. موفق باشید.